به نام خالق هستی، چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل 8. از نیوتن بپرسید. برای هر عمل یک عکس‌العملی مساوی و در خلاف جهت آن وجود دارد. ایساک نیوتن. سیب‌ها همیشه از درختان می‌افتند. وقتی به مدرسه می‌رفتم، معلمم می‌گفت ایساک نیوتن قانون جاذبه را با نشستن زیر درخت سیب کشف کرد. وقتی سیب به سر او خورد، فهمید سیب همیشه به سمت زمین می‌افتد. سیب هرگز به آسمان پرواز نمی کند. همانطور که بازار به سمت آسمان بلند پرواز نمی کند. به نظر می آید خیلی از مردم باور کردند که ما در طبیعت واقعاً قانون جاذبه را تغییر داده است. هرگاه می شنوم کسی می گوید این اقتصاد جدید است، به نظر می آید آنها می گویند سیب دیگر روی زمین نمی افتد. پدر پولدار اغلب می گفت نمیدانم آیا تاریخ تکرار می شود یا نه، ولی می دانم سرمایه گذاران جدید نسل به نسل اشتباهاتشان را تکرار می کنند. 2 اشتباه رایج آنها این است: پولشان را برای مدت طولانی روی میز می گذارند. وقتی بازار داغ می شود خیلی ها طماع می شوند و قانون طبیعت را فراموش می کنند. ولی این واقعیتی دردناک است که هر 2 اشتباه بسیار گران تمام می شود. چه کسی پول از دست می دهد؟ میلیون ها نفر میلیاردها دلار پول از دست می دهند چون قانون طبیعت را نقض می کنند. یکی از اولین قوانین که نقض می کنند قانون نیوتن است. برای هر عملی یک عکس‌العمل مساوی و در خلاف جهت آن وجود دارد. به عبارت ساده تر، قانون جاذبه می گوید هر چیزی که بالا رود سقوط هم می کند. سرمایه گذاران متوسط با رها کردن پولشان برای مدت طولانی در بازی و سرمایه گذاری روی برنامه‌های مثل کا401 که به آنها اجازه خروج بدون جریمه را نمی دهد، قانون طبیعت را نقض می کند و شکست می خورند. از آن طرف سرمایه گذاران حرفه‌ای به قوانین طبیعت احترام می‌گذارند و از آن استفاده می‌کنند. وقتی این سرمایه گذاران برخلاف قوانین طبیعت عمل می‌کنند، این طبیعت است که پیروز می‌شود. برای همین سرمایه گذاران حرفه‌ای از مشاوره‌های مالی فروشندگان پیروی نمی‌کنند. در عوض با تبعیت از قوانین طبیعت به گرایشات توجه می کنند. تمایل به نظارت. دلیل بزرگ این که سرعت پول مهم است تغییر مداوم گرایشات است. پدر پولدار به جای تنوع سرمایه گذاری در یک دسته از سرمایه مثل اوراق قرضه من و پسرش را تشویق می کرد تا پولمان را وارد زمینه‌های مختلف سرمایه گذاری کنیم. مثلا اگر می توانستم سود بیشتری از تجارت بگیرم، پولم را وارد آن دسته می کردم. اگر فرصت‌های سرمایه گذاری در وجود داشت، وارد آن بازار می شدم. اگر نقدینگی بیشتری داشتم که خانه موقتی می خواست، پولم به صورت اوراق قرضه مثل سهام یا سود معاف از مالیات 7% در می آمد. به ندرت پول من در بانک پارک می شود، به خصوص با این نرخ سود امروزی. توقف پول در بانک با کمترین نرخ سود ضمانت ورشکستگی است، چون ارزش آن در برابر مالیات ها و تورم سالیانه کاهش می یابد. همچنین وقتی پول سخت کار نمی کند یعنی من باید سخت کار کنم. همانطور که در فصل قبل گفتم میخواهم یک سرمایه گذار باشم، یعنی باید پولم را در سرمایه مورد نیاز حرکت دهم
و آن را خارج و وارد سرمایه گذاری دیگری کنم. یک معامله‌گر در معنای کلمه یعنی کسی که سرمایه را می‌خرد و می‌فروشد. در بیشتر موارد من پولم را حرکت می‌دهم. می‌دانم بیشتر مشاوران مالی می‌گویند این استراتژی ریسک زیادی دارد. بگذارید توضیح دهم چرا واقعاً اینطور نیست. اگر تجربه و دانش کافی برای سرمایه گذاری در تمام دسته های سرمایه را داشته باشید، ریسک آن کم می شود. یکی از دلایلی که سرمایه گذاری در دسته های مختلف ریسک سرمایه را کم می کند این است که می توانم خیلی زود پولم را خارج کنم، نه اینکه آن را در بازی نگه دارم. یعنی اگر بازار سقوط کند یا اشتباه بدی انجام دهم، سرمایه ممکن است خراب شود، ولی پول نقد من حرکت می کند. هدف این است به دست آوردن سرمایه و حرکت دادن پول. پول نقد شما با چه سرعتی حرکت می کند؟ در سال 1996 وقتی قیمت طلا حدود $280 در یک اونس بود و دلار قدرت زیادی داشت، شروع به خرید سکه طلا کردم. وقتی قیمت طلا در سال 2003 به $380 در یک اونس رسید، بعضی از سکه ها را فروختم تا کل سرمایه اولیه را به دست آورم و هنوز تعداد قابل توجهی سکه طلا در حدود یک اونس داشتم. اگر قیمت طلا زیاد نمی‌شد، پول نقد من هنوز به طور محسوس امنیت داشت، چون وقتی قیمت طلا کم و ارزش دلار زیاد بود، سکه خریده بودم. وقتی بازار تغییر کرد، قیمت طلا بالا رفت، دلار کاهش قیمت یافت تا توازن بین دلار و طلا حفظ شود. اگر می‌خواهید راجع به سرعت پول بیشتر بدانید، از بازی‌های گردش نقدی 101، گردش نقدی من 102 یا تخت بازی گردش نقدی برای بچه‌ها یا بازی‌های آنلاین ما در سایت پدر پولدار richet.com استفاده کنید. در این بازی‌ها خیلی زود ذهن شما می‌فهمد چطور سرعت پولتان را افزایش دهید. فقط بازی‌های گردش مالی درس‌هایی راجع به گردش نقدی را به شما یاد می‌دهند و بر اساس آن طراحی شده‌اند. اگر پول شما سرعت دارد، می توانید پولتان را از راه‌های پرآسیب خارج کنید و تا بازار دیگری شروع به رشد نکرده است، وارد آن شوید. گوناگونی در مقابل تمایلات. چند روز پیش به تبلیغ تلویزیونی گوش می کردم که می گفت استراتژی شماره 1 سرمایه گذاران تنوع است. این موضوع برای سرمایه گذاران آماتور حقیقت دارد، نه برای سرمایه گذاران حرفه‌ای. برای من تنوع فقط بخشی از صدای حراجی است تا سرمایه گذاران متوسط را مجبور به خرید سهام بیشتری در بازار و سهام متقابل کند. این روش مثل این است که پیش فروشنده ماشین دست دوم بروید و بپرسید اگر ماشینی که می‌خرم افتضاح باشد چه کار کنم؟ طبیعتاً فروشنده میگوید پیشنهاد میدهم متنوع کار کنی، به جای یک ماشین 6 ماشین بخر. در این صورت اگر یکی از آنها افتضاح و خراب بود، میتوانی با بقیه ماشین ها سر وقت به کارت برسی. تمایلات میتواند هم دوست شما باشد هم دشمن شما. اگر گوناگونی استراتژی شماره 1 سرمایه گذاران نیست، پس استراتژی شماره 1 چیست؟ جواب تمایلات است، زیرا تمایلات جنبش و تحرک قوانین طبیعت در بازار است. سرمایه گذاران حرفه‌ای اغلب میگویند تمایل دوست شماست. پدر پولدار گفت تمایلات می تواند هم دوست شما باشد و هم دشمن شما.
بین سالهای 1980 و 2000 گرایش بازار سهام سرسختی بود. تمایل به سمت پیشرفت بود. پول درآوردن ساده بود. فقط در بازار سرمایه گذاری می کردید و مثل جادو ارزش سرمایه شما افزایش می یافت. ولی ناگهان در ماه مارس سال 2000 گرایشات تغییر کرد و سرمایه گذارانی که با گرایشات بازار تغییر نکردند میلیون‌ها دلار پول از دست دادند، در صورتی که حتی اوراق قرض متنوع داشتند. چه کسی پول آنها را برداشت؟ دلایل زیادی وجود دارد که افراد زیادی پول زیادی از دست می‌دهند. بعضی از آنها به زیرآور آمده است، به تمایل بازار توجه نکردند، پولشان را در بازی رها کردند، در برنامه‌های سرمایه گذاری کردند که دستشان را به میز بازی می‌بست. مشاوران بدی داشتند که به آنها نگفته بودند زمان خروج است. نمی‌دانستند اگر خارج شوند برای سرمایه گذاری به کجا بروند. به رها کردن پولشان در همان دسته از سرمایه ادامه دادند و منتظر ماندند تا تمایلات تغییر کند. تمایلات به نظارت. این فصل به نام از نیوتن بپرسید بود، چون تمام تمایلات از قوانین طبیعت پیروی می کند. پدر پولدار به من و پسرش یاد داد به تمایلات توجه زیادی کنیم. او گفت به همان اندازه که اطمینان دارید موجی را می بینید که در دریاچه راکد و آرام حرکت می کند، یک سرمایه گذار حرفه‌ای موجی در بازار می بیند و حرکتی می کند. اگر زود حرکت کنید موج به شما کمک می کند و از موج غفلت کنید می تواند به شما آسیب بزند. امروز از هر موقع دیگری ذکر کردن تمایلات و نقض کردن قوانین طبیعت مهم شده است. در زیر برخی از تمایلاتی که امروز نظاره‌گر آنها هستیم و برای برخی تصمیمات مالی از آنها استفاده می‌کنم را آوردم. اگر این تمایلات را ببینید شانس بهتری برای پول درآوردن به جای از دست دادن آن دارید. تمایل به نظارت. 1. آمارگیری. آمارگیری همان سرنوشت است. این جمله را فیلسوف قرن 19 آگوست کومته گفته است. یکی از دلایلی که من در بازار املاک آمریکا سرسخت هستم، اگرچه توسعه‌های عظیم و شکست‌های بزرگی در این بازار هست، این است که جمعیت آمریکا رو به افزایش می باشد. در سال 2000 بعد از آخرین سرشماری جمعیت آمریکا 281 میلیون نفر بود. پیشبینی آمارگیران این است که در سال 2025 جمعیت به 350 تا 400 میلیون نفر میرسد. برای اینکه بدانید جمعیت آمریکا با چه سرعتی رشد می‌کند، اعداد زیر را آوردم که تمایلات را مشخص می‌کند. 1867 37 میلیون، 1900 76 میلیون، سال 2281 میلیون و سال 2025 بین 350 تا 400 میلیون یا بیشتر. اگر این پیشبینی ها برای سال 2025 درست باشد، فکر می کنید چه اتفاقی در قیمت املاک رخ می دهد؟ اگر فکر می کنید ملک امروز گران است، شرط می بندم در سال 2025 قیمت خیلی بالاتر خواهد بود. از آن طرف ژاپن کاهش جمعیت داشته است. بر طبق مقاله‌ای با عنوان ژاپن جمعیت مسن و چالش‌های مالی در سال 2001 مجله هفتگی فایننس امور مالی و توسعه مربوط به صندوق بین‌الملل پول نوشت در سال 2025 از هر 2 نفر در حال کار در ژاپن 1 نفر مسن خواهد بود. همچنین مقاله بیان داشت تغییرات آمارگیری بخش تعریف شده‌ای در ژاپن میباشد که برای پیشبینی آینده طراحی شده است.
کاهش مداوم نرخ باربری زمینه مسن شدن سریع و نزول جمعیت ژاپن است که می‌تواند در این قرن هم ادامه یابد. این تغییر آمار ناراحت کننده معانی اقتصادی و اجتماعی عمیقی دارد که شامل پیشرفت کند محصول یا خروجی است. بدهی بالای عمومی و افزایش رشد منفی جمعیت پویا به دولت این کشور مانوری تحمیل می‌کند و اساس آن پیشنهادی است که سرانجام سیاست قوی لازم میباشد تا بانک مالی عمومی در موقعیت‌های قابل تحمل پیریزی شود. در حال حاضر اجرای اصلاحات در سیستم‌های سلامت و حقوق بازنشستگی قدم درستی در این مسیر است، ولی اندازه‌گیری‌های بیشتر برای پرهیز از افزایش پرداخت مالیاتی و انتقال دولت که رشد از کار افتادگی را از میان برمی‌دارد لازم میباشد. اگر این پیش‌بینی‌ها برای هر دو کشور درست باشد، فکر می‌کنید در کدام یک سرمایه گذار املاک بهتر است؟ تمایل به نظارت. 2. وام. یکی از دلایل هیاهو در دولت و وام فردی این است که سالها پیش دلار پول واقعی بود. من مثل یک بچه به اسکناس دلار خود نگاه می‌کنم و می‌گویم سند نقره در بالای اسکناس وجود دارد، یعنی دلار آمریکا پول واقعی با پشتوانه نقره طلا و یا سرمایه سخت بود. در 15 آگوست سال 1971 رئیس جمهور نیکسون اعلام کرد ایالات متحده پول بیشتری برای طلا چاپ نمی کند. امروز دلار آمریکا در بالای خود کلمات اندوخته ثبت شده فدرال را دارد، یعنی دلار ما دیگر پول واقعی با پشتوانه سرمایه نیست. امروز پول ما وام است، یک قرض، یک IOU، یک حق رهن برای دولت آمریکا. چرا ثروتمندان ثروتمندتر می شوند؟ تغییر پشتوانه دلار ایالات متحده از نقره و طلا به وام باعث فاصله زیاد شکاف طبقاتی بین ثروتمندان و سایرین شد. وقتی دلار یک وام به حساب آمد، دولت و تجارت‌های بزرگ باید بقیه مردم را تشویق می‌کردند تا وارد این وام شوند. امروز اگر شخص کوچکی وارد این بدهی نشود، اقتصاد توسعه نمی‌یابد. اگر شخص کوچک نقش پررنگی در این وام نداشته باشد، اقتصاد بیمار می‌شود. برای همین نظارت گرایش‌ها خیلی مهم است. آمریکا بین سالهای 1950 تا 1960 یک جامعه واقعاً متوسط بود، مثل تصویری از دنیا که برنامه محبوب تلویزیونی بیش از حد رهایش کند نمایش داده بود. در آن زمان احساس عدالتی در جامعه با وجود حرفه‌های آموزش دیده مدیران متوسط و استادان کالج که اغلب ادعا می‌کردند حقوقشان از کارگران یقه‌آبی متحد پایین‌تر است وجود داشت. بعد از سال 1971 جامعه متوسط آمریکا ناپدید شد. کسانی که می توانستند درآمدشان را سریعتر از کاهش قیمت دلار شتاب دهند موفق شدند. کسانی که برای دلار کار می کردند پشت قدرت کسب درآمد زمین خوردند و از وام شخصی برای گذراندن این شکاف استفاده کردند. امروزه میلیون ها نفر در بدهی به مراتب بزرگتری هستند. واکنش به اعتبار آسان و ارزان، افزایش ناراحت کننده ورشکستگی ها، رهن شکنی خانه ها و زندگی های مالی خراب را به همراه دارد. زیرا در گزارش اعتباری آنها خسارت‌های اساسی و مهمی وجود دارد. اگرچه اقتصاد در حال رشد است، اما برای کسانی که برای پول سخت کار می‌کنند و آموزش مالی کمی دیده اند، هزینه‌های وحشتناک هم افزایش می‌یابد.
2 شغل، یکی برای شما و یکی برای پول شما. دلیل دیگری برای این پرسش من وجود دارد. آیا زمان آموزش هوش مالی و مسئولیت مالی در مدارسمان فرا نرسیده است؟ خیلی از جوانانی که مدرسه را ترک می کنند جاده مالی اشتباهی را در زندگیشان پیش می گیرند. اگر کمی بیشتر راجع به پول، مدیریت پول، مالیات‌ها، اعتبار و سرمایه گذاری می دانستند، شانس بیشتری برای زندگی بهتر دارا بودند. امروزه همه ما باید 2 شغل داشته باشیم، یکی برای خودمان و یکی برای پولمان. به عنوان مثال، تا وقتی خودم به عنوان نویسنده کسب درآمد کنم، چیزی که شغل من است، پولم در بازار املاک کار می کند. اگر بچه ها می دانستند که مالیات دولتی کارگران فیزیکی از مالیات پول در حال کار بیشتر است، به احتمال زیاد تلاش می کردند تا پولشان سخت‌تر از خودشان کار کند. به نظر من این تغییر کوچک در ارزش پول در سال 1971 باعث یکی از بزرگترین اثرات روی دنیا بود. وقتی دلار ما دیگر پشتوانه سرمایه واقعی نداشت، شکاف بین ثروتمندان و سایرین بزرگتر شد. این تغییر در ارزش پول ما یکی از دلایل اولیه ثروتمندتر شدن ثروتمندان است و باعث رشد افراد فقیر یا متوسط جامعه برای دریافت پول کمتر سخت کار کند، بیشتر در وام و بدهی فرو رود و مالیات سنگین‌تری بپردازد. چاپ پول به جای کار کردن برای پول، تغییر پشتوانه پول از سرمایه‌های سنگین و فلزی به بدهی و وام همان تأثیر را روی زندگی شما دارد که اگر شما هر روز سر کار می رفتید و همسایه شما پشت دستگاه چاپگرش می نشست و پول چاپ می کرد، روی شما تأثیر می گذاشت. شما بیشتر و بیشتر کار می کنید، چون پولی که او چاپ می کند باعث می شود ارزش پولی که شما برای آن کار می کنید کمتر و کمتر شود. اگرچه خیلی ها سخت کار می کنند و مالیات بیشتری می دهند، اما کسانی در قدرت هستند که قابلیت بازی با پول را دارند و کار را برای کسانی که پیرو قانون هستند سخت‌تر می کنند. برای حفظ تورم، کمبود و دستمزد بیشتر جبران می شود. برای حفظ این هوس، میلیون ها نفر باید بدهکار شوند. چرا بدهی ها افزایش می یابد؟ بعد از اینکه ایالات متحده پشتوانه دلار با سرمایه واقعی را متوقف کرد، بدهی ملی شروع به افزایش کرد. دلیل افزایش بدهی و وام این است که اقتصاد رشد کند. از وقتی دلار ما وسیله‌ای برای وام و بدهی شد، به منظور حفظ سیستم کاری پول حال حاضر، مردم و تجار بیشتر بدهکار می‌شوند. اگر مردم و شرکت‌ها وام گرفتن را متوقف کنند، صندوق پس‌انداز فدرال رشد نمی‌کند و منفجر می‌شود. نمودار زیر افزایش وام به عنوان درصدی از تولید ناخالص داخلی را نشان می‌دهد. اگرچه نمودار نشان می‌دهد آمریکایی‌ها بیشتر در وام فرو می‌روند، اما مؤسسات وام دهنده راه‌های جدیدی پیدا می‌کنند که مردم را بدهکارتر کنند. خیلی از ما تبلیغ فروشنده ماشین را دیده‌ایم که می‌گوید حتی اگر وام، بد ورشکستگی و رهن شکنی دارید وارد شوید. ما کمک می‌کنیم مشکلات اعتباریتان را حل کنید. در نتیجه می‌توانید امروز سوار یک ماشین نو شوید. همیشه به یاد داشته باشید لحظه‌ای که پول بدهی شد، بدهی باید افزایش پیدا کند. سوال این است: اگر رشد بدهی یک عمل است، پس عکس‌العمل آن چیست؟ همچنین اگر مردم گرفتن وام را متوقف کنند، چه اتفاقی می‌افتد؟
1 تریلیون دلار چقدر است؟ یکی از سوالات رایج این است که چگونه می‌خواهیم بدهی مالی را بپردازیم. وقتی میانگین مردم آمریکا کمتر از $50,000 درآمد دارند، بیشتر افراد زمان سختی برای تصور اندازه 1 تریلیون دلار خواهند داشت. در زیر مقایسه‌ای بین 1 میلیون، 1 میلیارد و 1 تریلیون دلار آماده است. چقدر طول می کشد تا شمارش شود؟ یکی از سوالاتی که اغلب پرسیده می شود این است که چطور باید این وام ملی را پرداخت کنیم. برای اکثر مردم شمارش 1 تریلیون دلار سخت است. در زیر مقایسه‌ای بین 1 میلیون، 1 میلیارد و 1 تریلیون دلار آورده شده است که بتوانید در 1 ثانیه 1 دلار بشمارید. 1 میلیون دلار زمان، شمارش 12 روز. 1 میلیارد دلار زمان، شمارش 32 سال. 1 تریلیون دلار زمان 31688 سال. چطور باید این وام را بپردازیم؟ چه کسی آن را میپردازد؟ اگر این تمایل ادامه یابد چه اتفاقی برای آمریکایی ها میافتد؟ گوی شیشه من میگوید جواب آن چاپ بیشتر اسکناس برای این وام مفرط است. یک دلیل چاپ بیشتر پول پرداخت وام دولت با دلارهای ارزانتر و بی ارزشتر است. اگر این اتفاق بیفتد پس انداز شما کمتر و کمتر می شود و اکثر مردم باید بیشتر کار کنند تا فقط هزینه‌های زندگی را بپردازند. اگر قیمت ها زیاد شود چون دلار شما کم ارزش تر شده است این را تورم می نامند. وقتی تورم وجود دارد وام دهندگان برنده و پسنداز کنندگان بازنده هستند. اگر تورم زیاد شود می توانید بازنشسته شوید. می توانید به راحتی پولتان را در بانک برای مدت طولانی پارک کنید و امیدوار باشید مدیر سهام متقابل شما سوای از بازار و تورم کارش را انجام دهد. اگر کاهش قیمت نرخ دهد، البته اگر تورم رخ ندهد و مسائل از طریق دیگری پیش رود کاهش قیمت نمود می کند. من دوستی دارم که در سال 2002 از آرژانتین فرار کرد. او فقط لباسهایش را همراه داشت. او گفت یک روز ثروتمند بودم و روز بعد فقیر شدم. یک روز قیمت خانه من $450,000 بود. امروز شاید $45,000 باشد. البته اگر خریداری پیدا شود. حرفهای آخر او این بود. چیزی که من را متعجب کرد سرعت تغییرات بود. ما آگاهی نداشتیم. تغییرات یک شب ظاهر شد. اگرچه شرایط در آرژانتین مثل آمریکا نیست ولی شباهت‌هایی وجود دارد که من را نگران می‌کند. بدهکاری بدتر از فقیر بودن است. در سال 1929 بعد از سقوط بازار دولت موجودی پول را خشک کرد. به عبارت دیگر پولی نبود و کسادی بزرگی در حال وقوع بود. به نظر من دلیل اینکه پولی در کار نبود این بود که در آن روزها پول واقعی بود. آن پول حقیقی بود چون پشتوانه‌اش را فلزات گرانبها تأمین می‌کردند. ما به عنوان یک کشور بر مبنای طلا استاندارد بودیم. چون پول واقعی بود هرگاه ترس، شک و بی‌اعتمادی به وجود می آمد پول واقعی ناپدید می شد. در سال 2000 وقتی بازار سقوط به جای خشک کردن پول موجود صندوق فدرال سیل پول را در دنیا راه انداخت. یکی از دلایلی که ما آن کسادی را نداشتیم چیزی که در سال 1930 رخ داد این بود که امروز بدهکار شدن خیلی راحت است.
کارت‌های اعتباری در مدت کسادی بزرگ وجود نداشتند. مشکل این است که وقتی پول قلابی و وام زیاد باشد، خیلی از مردم در بدترین شکل مالی ممکن است قرار دارند که حتی از فقر هم بدتر است. امروز میلیون ها نفر عمیقاً در بدهی گرفتار هستند. یعنی ما نوع دیگری از کسادی را داریم. این یک کسادی روحی است که می‌بینیم. سرمایه های مادی زیادی وجود دارد. وقتی مقدار عظیمی بدهکاری داریم، قانون نیوتن میگوید برای هر عملی یک عکس‌العمل برابر و خلاف جهت آن هست. یکی از دلایلی که می‌خواهیم سرمایه گذاری با کمترین پول ممکن از خودتان باشیم این است که می‌خواهیم برای عکس‌العمل کل این بدهی آمادگی پیدا کنید. وقتی این عکس‌العمل می‌آید، پول نقد شما باید حرکت را شروع کند. بازار املاک سرعت پول شما را بالا می‌برد. البته اگر بدانید چه کار می‌کنید. تمایل به نظارت. 3. نرخ سود. وقتی بازار سهام در ماه مارس سال 2000 شروع به سقوط کرد، صندوق فدرال نرخ سود را کم کرد. یک عکس‌العمل سقوط قیمت‌های سهام و نرخ‌های سود بالا رفتن قیمت املاک بود. نه تنها پایین رفتن نرخ سود مردم را تشویق کرد به سمت بازار املاک بیایند، بلکه پس‌انداز کنندگان را هم جریمه کرد. دولت با کم کردن نرخ سود سیگنالی به پس‌انداز کنندگان فرستاد تا پولشان را از بانک خارج و در بازار سرمایه گذاری کنند. بانکداران پس‌انداز کنندگان را دوست ندارند. اگرچه بیشتر مردم باور دارند که پس‌انداز کنندگان از نظر بانک باهوش و خوب هستند، اما واقعیت این است که بانکداران پس‌انداز کنندگان را دوست ندارند. بانک شما عاشق وام دادن است. بانک مشتری که 10 میلیون دلار وام بگیرد را به مشتری که 10 میلیون دلار سپرده کند ترجیح می‌دهد. چرا؟ چون سپرده شما سرمایه شماست و برای بانک یک بدهی است. یعنی بانک از دادن وام به شما بیشتر پول در می‌آورد تا از گرفتن سپرده شما. نرخ سود کم مردم بیشتری را به سمت گرفتن وام تشویق کرد. سوال این است اگر نرخ سود برگردد چه اتفاقی می‌افتد؟ در اواخر 1970 و ورود به 1980 همانطور که قیمت طلا، نقره، نفت بالا می رفت، نرخ سود قبل از کم شدن مجدد به حدود 20% رسید. آیا باز همین اتفاق رخ می دهد؟ فقط زمان پاسخ را می داند. اگر بعد از سالها کم بودن نرخ سود پاندول در جهت دیگری تاب بخورد و نرخ سود دوباره افزایش یابد، منتظر تغییرات بزرگ اقتصادی باشید. چرا فکر می کنم سرانجام نرخ سود بالا می رود؟ یک دلیل آن باز هم قانون نیوتن می باشد. گوی شیشه من احساس می کند دولت ایالات متحده باید پول بیشتری چاپ کند تا اقتصاد در گردش بماند. اگر دولت وارد چاپ اسکناس عظیمی شود، کسانی که برای پول کار می کند بیشتر سقوط می کند. بزرگترین ورشکستگی برای آمریکایی ها از دست دادن ارزش پولشان است. نه فقط بازار سهام سقوط می کند، بلکه ارزش دلار هم کم می شود. آمریکایی ها متناسب با ارزش دیگر پول ها حدود 20% از داراییشان را از دست می دهند. برای همین باید به تورم، نرخ سود، قیمت طلا و بدهی دولت توجه کنیم. 4. تمایل به نظارت.
پیشرفت و عقب ماندگی وقتی سنگی در آب می‌افتد نه تنها عکس‌العمل مساوی و خلاف جهت وجود دارد، بلکه عکس‌العملی 90 درجه وجود دارد که به شکل موج پیشرونده می‌بینیم. این مثالی از پیشرفت است. تأخیر در زمانی که سنگ به آب می‌رسد و موقعی که موج به سنگ دور شده می‌خورد را عقب ماندگی می‌گویند. هر دو اینها قوانین طبیعت و جهانی می باشند. تنها کسانی که با بازار دسترسی داشتند بانک ها و مؤسسات تجاری بزرگ بود. امروز به خاطر اینترنت میلیون ها سرمایه گذار دسترسی واقعی به بازار دارند. اگر قیمت ها 1 پنی تغییر کند، بیشتر سرمایه گذاران عکس‌العمل آنی انجام می دهند. یعنی باید تا این حد مراقب بازار باشید. جواب خیر است، البته اگر نمی خواهید. یکی از دلایلی که قانون پیشرفت و عقب ماندگی را اینقدر مهم ساخته این است که شما می توانید نظارت بلند مدت تری به بازار داشته باشید، نه اینکه نظارت شما ثانیه به ثانیه باشد. به عنوان مثال، وقتی به تمایل جمعیت نگاه می کنید می توانید مطابق با آن برای سرمایه گذاری املاک برنامه ریزی کنید. شما به جای وحشت کردن از بالا رفتن قیمت خانه می توانید صبر کنید و بدانید در دراز مدت قیمت ها دوباره کم می شود و باز بعد از آن بالا می رود. یا می توانید یک قطعه زمین گران خارج شهر بخرید و منتظر باشید رشد شهر به آنجا برسد. وقتی من و کیم در سال 1992 به فونیکس رفتیم کار زیادی انجام داده ایم، چون فونیکس پیشرفت بیشتری را در بین شهرهای آمریکا داشت. از آن به بعد فونیکس هنوز به نرخ رشد خودش ادامه می دهد. وقتی پای تجارت من در میان می آید همین نگاه بلند مدت را به گرایشات می اندازم. هرچه نسل دوم بعد از جنگ جهانی دوم به سن بازنشستگی نزدیکتر می شوند و واقعیت نبود پول کافی برای حقوق بازنشستگی نمود بیشتری می کند و درخواست آموزش مالی افزایش می یابد. من به جای صرف وقت در یک صنعت که رشد کرده و پر جمعیت است مثل صنایع خودرو و هواپیماسازی زمانم را در ساخت تجارتی که تقاضا برای محصولات یا خدمات آن در دراز مدت رو به رشد است صرف می کردم. افزایش تجارت‌های شخصی کوچک. مردم با وجود جمعیت مسن و شرکت‌های عظیم بیکاری ساز دریافتند که امنیت شغلی یک افسانه است و برنامه‌ها کا 401 و بازنشستگی امنیت مالی دراز مدت آنها را تأمین نمی‌کند. باور دارم تمایل به ایجاد تجارت‌های کوچک به طور صعودی افزایش خواهد یافت. خیلی از مدیران سطح متوسط وقتی تلاششان برای جستجوی دوباره استخدام شدن به موفقیت می انجامد، مشاوره های خود اشتغالی می شوند. این تمایل مردم برای ایجاد تجارت جدید منجر به خرید امتیازات، صنایع کوچک مثل صنعت، بازاریابی شبکه‌ای می شود. من اغلب با تاجران بازاریابی شبکه‌ای صحبت می کنم، چون آنها برای ورود افراد هزینه کوچکی در نظر می گیرند تا تجارتشان را شروع کنند، ولی دوره‌های آموزشی و نظارتی با ارزش برگزار می‌کنند. به یاد داشته باشید مهم است همیشه تلاش خودتان را قبل از پیوستن به هر گروه بازاریابی شبکه‌ای یا خرید امتیازی انجام دهید. ساخت یک تجارت موفق به مردم این امکان را می‌دهد که امنیت مالی دراز مدت خود را کنترل کنند. 5. تمایل به نظارت.
هوش مالی یکی از مهمترین تمایلاتی که یاد گرفتم تا به آن نظارت کنم رابطه بین پولم و هوش مالیم است. وقتی من در سن 20 سالگی به خاطر سرمایه گذاری تجاری و املاک شروع به ثروتمند شدن کردم، به جدیت فکر می کردم یک نابغه مالی هستم. حقیقتاً فکر می کردم وقتی درآمدم بالا رود این هوش مالی من است که رشد داشته. دوباره قانون نیوتن را به یاد شما می آورم. هوش مالی من به جای اینکه با بالا رفتن درآمدم بیشتر شود به راه دیگری رفته بود. اگرچه این درس خطرناک بود ولی فهمیدم هرچه از لحاظ مالی موفق تر باشم باید مراقب ضمیر خود و تکبرم نیز باشم. من به جای اینکه متکبرتر شوم که اصلاً هوش مالی نیست به خود یادآوری کردم بیشتر فروتن و سپاسگزار باشم تا بیشتر بیاموزم و کسب درآمد کنم، نه اینکه تمام پولم را به بازار برگردانم. کاری که آن موقع انجام داده بودم راه سختی را گذراندم تا یاد بگیرم نه فقط پولم بلکه هوشم هم باید از قانون نیوتن پیروی کند. حرف آخر. پدر پولدار گفت از قوانین طبیعت اطاعت کنید. همیشه به یاد داشته باشید مادر طبیعت اهمیت نمی دهد میلیونر هستید یا فقیر. اگر بدون چتر از ساختمان بلندی بپرید قانون جاذبه تمام اجزای وجود شما را به طور مساوی پایین می کشد. شما به لحاظ مالی مستقل هستید. اگر در زندگی خود بر سر چند راه مالی قرار گرفته اید، کتاب 4 راه پولسازی برای شما نوشته شده است. اگر می خواهید کنترل اعمال امروز خود را به دست بگیرید تا بتوانید سرنوشت مالی خود را تغییر بدهید، این کتاب در ترسیم طرح و برنامه مالی به شما کمک خواهد کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.